سلام به عشقایشان، سلام به نفسایشان، سلام به جیگرایشان. حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جایی هستین خوب باشین، خوش باشین. ایشالله به حق پنجتن آل ابا هر جایی که هستین. در آینده نه چندان دور یک نشریه، روزنامه، تلویزیونی جایی بیاد با تو مصاحبه بکنه بگه دوست عزیزم شما در این اوضاع احوال تخمی اقتصادی ایران چجوری موفق شدی این همه دلار رو هم بچینی، اتریوم بچینی، و شما در پاسخ بگین که یک شان خدا بیامرزی بود، ما میرفتیم ویدیو یوتیوبش رو میدیدیم، کانالش رو لایک نمی کردیم، ویدیوش رو لایک نمی کردیم، سابسکرایب نمی کردیم، کامنت فینگلیش نمی نوشتیم. آقا میدونید قضیه این فینگلیش نوشتن چیه؟ چرا من میگم فینگلیش بنویسیم؟ به خاطر اینکه الگوریتم این یوتیوب بیناموس بعضی از کامنت های فارسی رو ربات تشخیص میده و پاک میکنه. حتی سابسکرایبتون رو هم بعضا میپرونه. به خاطر همینه که میگم که به فینگلیش بنویسین. یه دوست عزیزی تو کامنت ها آمده بود با من بحث میکرد، یعنی بعد از بیگ بنگ و چگونه به هم پیوستن هسته های کوانتوم اتمی، بزرگترین دغدغه این دوستمون این بود که من چرا تو ویدیوام میگم که لطفاً به فینگلیش یا انگلیسی کامنت بنویسین. و من هرچی توضیح میدادم ایشون سرسخت وایس شده بودن که نه اشتباه داری میگی، باید به فارسی بنویسیم. منم گفتم که عزیزم گوه خوردم، اصلا شما برو به عبری بنویس، اصلا یونانی بنویس، اصلا چینی بنویس، هر چی دوست داری همون کن. حالا ولش گوش کن ببین چی میگم. این ویدیو یه چند تا نکته خیلی مهم رو میخوام بهتون بگم، بعدش میخوایم بریم سراغ سایت جدید آبجکت که 2-3 روز ریلیز شده، که در موردش هم قبلا ویدیو گذاشتم زمانی که بتا بود. ویدیوشو میتونیم بریم ببینین، 2 تا ویدیو قبل‌تره. حالا یه نکته میخوام بهتون بگم بچه در مورد خود شما. ببین عزیزم، پول دادن سخته، پول دادن درد داره، پول دادن یه چیزی انگار میره توی اندامهای تحتانی آدم وقتی میخوای کارت بکشی، میخوای پول بدی، فلان کنی بلان کنی. حالا چی باعث میشه که یک کالکتوری، خب اونم که ولتش وصل نیست به اقیانوس، که اونم بالاخره یه بودجه محدودی داره، چی میشه که اون کالکتور میاد دگمه بای رو میزنه و کار شما رو بین هزار آرت میخره؟ دلیلش یک چیزه، اونم برندینگ شماست. یعنی شما کی هستی، نه اینکه چقدر کارت قشنگه. شما اگه بری 500 تا کار خوشگل قشنگم بذاری، نمیخره ازت، میاد میخره ازت که بدونه شما یک آرتیستی هستی که در حال پیشرفتی، رزومه خوبی داری واسه خودت درست میکنی، استپ داری رشد میکنی، و اگر که بیاد کارت رو بخره، بعدن در آینده تو آرتیست موفق میشی و من کارت تو 10 برابر قیمت میفروشه، و یعنی مغز خر نخوردی که بیاد کار شما رو بخره. خب بنابراین شما احتیاج دارین که برند سازی بکنی، اسم خودتو بکنی تو بوق و کرنا که من خیلی آدم خفنیم. خب نه اینکه بری 4 تا کار اونجا تلپ بندازی بری. حالا چیا کمک میکنه به شما که این کارو بکنی؟ الان بهت تو این ویدیو میگم. یک، غیر از توییتر و اسپیس های توییتر، اسپیس های انگلیسی توییتر که بعد بری اونجا در مورد خودت صحبت بکنی، در مورد آرتت صحبت بکنی، کالکتور رو ببینن تو بشناسنت، نفس بگیر شون. یک وبسایت های دیگه اومدن و بعضا بودن قبلا، ما نمیدونستیم، که بهتون دارم میگم این وبسایت ها کمکتون میکنه شما سریعتر رشد بکنی. یکیش مثل سایت هاگ که توی ویدیوی قبل توضیح کامل بهتون دادم چجوری پروفایل بسازین. لینک دعوتنامه‌ش هم واسهتون فرستادم توی دیسکریپشن ویدیوی قبلی، لینکش میذارم این گوشکنارا، اگه ندیدین اونم بعد از این ویدیو بریم ببینین حتما. حالا یه اشاره هم بهش الان میکنم. یکی سایت هاگ بچه‌ها، ببینین سایت هاگ یک سایتیه کاملا آرتیست محور، خب که کالکتورها میان اینجا کارا رو میبینن و بعضا میخرن. شما یک پروفایل درست میکنی، لینک دعوتش هم اونجا هست، حالا این زیرم واسهتون میذارم لینک دعوتشو. خب یک پروفایل میسین شبیه این میشه مثلا پروفایلتون، خب که خودتون معرفی میکنید، فالوور میگیرید، فالوینگ میکنید. حالا 2 تا نکته خیلی خوب داره. یک، در کنار این که شما خودتو معرفی کردی، بایوگرافیتو نوشتی،
میای آپدیت میذاری. آپدیت میذاری یعنی چی؟ یعنی من الان اومدم اینجا یه پست گذاشتم، خب که بنده مثلا این پست رو ببینین که بنده یک دراپی داشتم لیمیتد ادیشن به قیمت 5 تزوس، با اینا رو بزنی میره تو آبجکتت، خریدار کار ازت میخره. خب میایم اینجا تو قسمت پست ان آپدیت، اینجا آیتم فور سیل رو میزنید، اسم کارتون رو مینویسین، دیسکریپشنش رو مینویسین، چوز فایل میزنین، عکستون رو اینجا آپلود میکنید، URLش رو اینجا قرار میدید، قیمتش رو قرار میدین، رو چه بلاکچینی، اتریوم، تزوس، نمیدونم فلان و فلان، اینا رو قرار میدید، پستن آپدیت رو میزنین. بعد کجا میره اینا میره اینجا تو صفحه اول سایت هاگ. بچه سایت هاگ مال خواهر مارک زاکربرگه، به کسی نگو، مال خواهر مارکه. خب کجا میاد اینجا. مثلا آرمان مخصوصی اینجا الان کار گذاشته، وان دراپ گذاشته 800 اتریوم، دمش هم گرم. آرمان مسئولی دوباره موسیو ابراهیمی، مصطفی ابراهیمی از عکاسای خیلی خوبه که آمده اینجا آپدیت گذاشته. بچه اینا رو من همه این بچه ها رو میشناسم، همه مثل خداتونن، همه بچه هایی که تازه آمدن و. خب حالا این یه گوشه یه داستانه هایه بچه ها، مفصلش رو تو ویدیو قبلی توضیح دادم، فقط دارم اشاره میکنم بهش. یه سری دیگه نمایشگاه هایی که الان دارن میذارن مثل این اوپن کال، مثلا میین توی قسمت اوپن کال ببینین که اینجا یک سری نوشته سابمیت یور آرت، خب یعنی کارتو سابمیت کن. اینجا یه پروژه مثلا متاورسه، این 100 آرتیستی که باید دیده بشن در سال 2024، اینجا میتونید اپلای بکنید. خب اینجا یه دونه کارتون رو سابمیت میکنید، اگر که ووت آورد و امتیاز گرفت میره تو اون کتاب. بعد این کتاب اگه بره یعنی اصلا رزومتو بستی، یعنی اصلا شدی استاد فرشیان که اصلا برو حالشو ببر دیگه، اسم رفته تو 100 آرتیست برتر. اینم از این. خب و از همون مهمتر در امروز، روزی که من دارم با شما صحبت میکنم، چندم امروز؟ 7 جنوری. دوستمون مانی هم یک اوپن کالی گذاشته که اگر و چنانچه کاری دارید با مضمون گربه، محوریت گربه، پیشی، نه گربه ها، نه مثل این یه گودزیلای هیولایی مثل این پدر سوخته پدر من در ارده از سر کله من میره بالا، گربه گوگولی مگروس، میتونید کاراتون رو بیاد اینجا سابمیت بکنید. خب و توی اوپن کال دوستمون مانی شرکت بکنید. 18 روز و 23 ساعت و 12 دقیقه و 41 ساعت 39 ثانیه دیگه مونده، فرصت دارید میتونید کارتون رو سابمیت بکنید که من قبلا این کار رو کردم. یه دونه عکس این پدر سوخته رو برداشتم آپلود کردم که بره ووت بیاره و خلاص اتفاقی خوب ازش بیفته. این از داستان هاک و امکانات دیگه‌ای داره که حالا تو ویدیو قبل بریم. سایت دوم سایت دکای بچه‌ها، سایت دکا، این سایت دکای، ببینین دکا.art. توی سایت دکا میری شما ولتتو وصل میکنی، هم تزوس میتونی وصل کنی، هم اتریوم میتونی وصل کنی، پروفایل بس خود درست میکنی و اینجا یک فضای بسیار بسیار پویاییه. به گفته حالا یکی از دوستامون که خیلی وارد توی دکا، یه چیزی تو مایه های پینترست وب3، خب که شما هر آرتی که، چون اینجا کار از بیرون نمیتونی بذاری، خب فقط کارهایی که NFT میتونیم بذاریم، کارهایی که مینت شده و تبدیل به NFT شده اینجا دیده میشه. خب ببینید بعد واسه خودتون میتونید گالری های مختلف درست بکنید، میتونید پیج بسازید واسه خودتون. ببینید این مثلا الان هوم پیج منه، توجه داری؟ این بد نشه، اوه باتیش دادمش. خب این پیج منه، اینا کاری که من قبلا گذاشتم، مستقیم اینجا خریدار بای رو میزنه و میره داخل اون پلتفرمی که گذاشتین. خوبیش اینه که هم اتریوم داره هم تزوس، میره کارتون رو میخره و کالکتور خیلی زیاد این پلتفرم داره. پلتفرم دکا خیلی داره بچه ها، این دکا خیلی پلتفرم بزرگیه، خیلی امکانات خفن وحشتناک داره، شما کارتون رو میتونین
بقیه میتونن در واقع آرت شما رو تبدیل به پست کارت کنن، بفروشه اینا، که من دنبال یه نفری میگردم که خیلی کارش درسته. ایشالله اگه بتونم پیداش بکنم، دستم بهش برسه، میکشونمش میارمش توی یک لایوی که بشینه اینجا قشنگ توضیح بده در مورد لزوم داشتن دکان. خب اینم ساعتشا این مین پیج سایت دکاس. اینجا رو ببینید، اینجا ولتای من جفتش رو داره نشون میده. اینجا کریت رو که میزنین پست میتونین بذارین، سیمپل گالری میتونین درست کنین، گالری اتوماتیک خودش واسهتون گالری مثل خیلی چیز خفنیه. اینو داشته باشید، برید یک پروفایل توی دکا واسه خودتون بساز. سومین جایی که بچه‌ها خیلی مهمه لینک تریه. من تو پروفایل خیلیاتون شبا که ما توییتر اسپیس میذاریم، چرا نمیین تو توییتر اسپیس ها بچه‌ها؟ من تقریبا یه روز در میون دارم اسپیس میذارم تو توییتر، توی گروه تلگرام هم لینکش دارم میذارم دیگه. اگه تو گروه تلگرام نیستی جوین شین، این پایین لینکش رو میذارم توی دیسکریپشن، جوین کانال تلگرام بشین. 2-3 هزار نفری هستیم با هم دیگه اونجا گپ میذاریم، حال میکنیم. اونجا من اطلاع رسانی میکنم که اسپیس داریم و بیاین توی اسپیس اونجا مستقیم فیس تو فیس، چشم تو چشم با هم دیگه گپ بزنیم. خب و پیجای بچه‌ها رو میبینم خیلیشون لینک تری ندارن بچه‌ها. لینک تری یک سایتیه که شما میبینید تمام جاهایی که توش عضوین و لینک دارین، مثل آبجکت، مثل فاندیشن، مثل یوتیوب، مثل نمیدونم چه میدونم توییترتون، اینستاگرامتون، همه رو اینجا میذارید. بعد این به شما یک لینک کوتاه میده. خب اون لینک رو میبرین تلپی میندازین توی بالای توییترتون. خب و کالکتورها خیلی حساسن به این که اون آرتیسته که پیج جدید داره اومده آیا لینک تری داره یا نه، چون لینک تری یکی از نشانه های حرفه‌ای بودن یه جورایی. اینم از این. خب بچه بریم سراغ آبجکت جدید، نیو آبجکت. آبجکت همونه، امکاناتش بیشتر شده، ریخت و قیافش هم یه ذره عوض شده. اینجا کارهایی که کرییت کردی و نشون میده توی تب اول. بچه این کاری که من گذاشتم، فروش رفته، فروش نرفته، فلا اینا. اوند جاهایی که حالا اگه بچه این رو میدونین اسکیپ کنین، اگه نمیدونین هم که بازم ببینین، حالا دیگه جالبه دیگه، اتفاقی خوبی افتاد توش. کاری که مال شماست. حالا مثلا یه کاری خریدی، مثلا من الان این کارو خریدم. از کی خریدم؟ از یکی از دوستانی که تازه به جمع ما پیوسته، بسیار بسیار نقاش خفنیه، شهاب فلاح. خیلی آرتیست خوبی. من هر کاری که میذاره بدو میرم میخرم، به خاطر اینکه میدونم این پسر داره به صورت فانتومواری داره صعود میکنه به اوج. خب دمت هم گرم شهاب جان اگر که الان داری ویدیو رو میبینیم. حالا بچه ببینیم، من مثلا یه کار ازش خریدم، اینجا نوشته دیگه. خب حالا میخوام کارا رو مثلا دوباره بفروشمش. چند خریدم؟ 3.50 تزوس خریدم ازش. اینو میایم اینجا روی این 3 نقطه دیگه، الان اینجوری شده. خب یا اینجا میزنین یا اینجا میایم میزنین اینجا و میزنین اینجا نیست، نه اینجاست، لیست رو میزنین، نوشته که چند تا داری، یه دونه. اینجا میزنین 1، پرایس رو تغییر میدین. مثلا من خریدم 3.5 تزوس، من معمولا 3 برابر میذارم، مثلا 3.5 مالیات ارزش افزودهش هم حساب بکنیم، مثلا 11 تزوس به نظر من خوبه. خب 11 تزوس میذارم برای فروش. خب و دوباره لیستش میکنم، به ولتم کانکت میشه و میره، چون کاراش 5 تاییه زود تموم میشه. یکی میخواد بخره مجبور بیاد دیگه از من بخره. خب میاد اینجا و کار رو از من میخره. اینم از مزایای کالکتور بودن. حتما نباید آرتیست باشی، کالکتور هم باشی میتونی پول در بیاری. خب این یه بخش داستان. بخش بعدش اینه که بچه کالکشناتون رو که کالکشن مختلف که درست کردین اینجا دسته‌بندی میکنن، شیک بهتون نشون میده. قبلا هم بهتون گفته بودم تو نسخه قدیمش این نبود، الان هست که اینجا فلور پرایس هر کالکشنی رو بهتون نشون میده. مثلا این فلورش 8 تزوس بوده، چقدر فروش داشته؟ 45 تزوس. این یکی مثلا فلورش 10 تزوس بوده، چقدر فروش داشته؟ 89 تزوس فروش داشته و همینطوری. حالا این بیلبیلک ها رو میبینین این بالا، یه بعضی از این کالکشن ها ببینید بچه یه دونه حالت ستاره ماننده. چیه این زرموری بغلش داره؟ اینا
کالکشن هایی هن که توش میتونی اوپن ادیشن بذاری. اوپن ادیشن یعنی چی؟ اوپن ادیشن یعنی این که من میام مثلا این نقاشی که کشیدم و میام میذارم به مدت 7 روز، به مدت 4 روز، 2 روز، 1 روز، به قیمت مثلا 1 تزوس. خب حالا تا اون تاریخی که تعیین شده هر چقدر که فروش داشت دیگه بسته میشه، دیگه کسی از اون کار نمیتونه بخره. حالا یا 10 تاش میره یا 100 تاش میره یا مثلا مثل یکی از دوستامون مثلا 400 تاش میره. خب یعنی 400 تا 1 تزوسی، دیگه 1 تزوس همه میتونن بخرن دیگه. خب 400 تا میفروشه، 400 تزوس به عبارت میشه $400. $400 میشه اجازه بوده 20 میلیون. خدا بده برکت، بذار کف جیبت. اینم از مزایای اوپن ادیشن گذاشتن. ببینید بچه‌ها، ما وان آف وان داریم، لیمیتد ادیشن داریم، مثلا 10 تا لیمیت داره، 10 تا توکنه که 10 تا تموم بشه دیگه اون سولات شده. آپشن سومم اوپن ادیشنه، اینم در جریان باشه. اینجا کیوریشن بچه‌ها، این کیوریشن فکر کنم تازه اومده، یک سری ها به عنوان کیوریتور میان اینجا کار جمع میکنن و کار بقیه رو پیدا میکنن و کمک به فروششون میکنن. تقریبا یه همچین چیزایی میشه. هنوز خودم مطمئن نیستم، باید برم یه ذره بجورم اون تو ببینم که چه خبره. توی اکتیویتیاتون بچه‌ها نشون میده که چه اتفاقاتی الان افتاده. مثلا الان چی؟ مثلا من نوشته سل، آخرین خریدمو نشون میده، آخرین خریدمو نشون میده، ترانسفر کردم یه کاریو نشون میده و این داستانا. آفرایی هم که هست اینجا نشون میده، آکشن و بوکمارک و نوتیفیکیشن و کلابریشن و این داستانا دیگه. خب کلابریشن یعنی همکاری، کلابریشن یعنی این که مثلا منو مثلا محمد آقا مثلا حالا مثلا من انیمیشنش انجام میدم، اون نقاشی انجام میده، با هم دیگه کار میذاریم 70 مثلا ولتامونم جفتمون اینجا میذاریم، اون کار فروش رفت. مثلا 2 تا دوستامون به اسم فکر کنم سورن و یکی دیگه از دوستان، من تازه ازشون کار خریدم، اونا با هم دیگه کلابریشن کردن. بذار من الان بهت بگم کی بودن، الانم دیدمش اینجا. سورن و موسی رهیبی با هم دیگه کلابریشن کردن. 2 تزوس هم قیمت کارشونی که من این کارشون رو خریدم، خیلی خوشگل بودش. حالا نمیدونم با هم دیگه چجوری چیز کردم. اینم از سایت آبجکت. فالووراتون هم نشون میده، فالوینگاتون هم نشون میده. قبلا اینا رو نشون نمیداد، فالوینگ و فالوور رو نشون نمیداد. بچه‌ها پنیک نکنید، سایت همون سایته، یه ذره فقط این تباش عوض شده، یه 2 تا امکانم جدید بهش اضافه شده. همچین اتفاق خاص دیگه هم نیفتاده. عزیزای دلم، از غار تنهاییتون بیاین بیرون، توی اسپیس ها شرکت کنین، اسپیس های خارجی زیاد برین، کامنت بنویسین، نمیدونم کالکتورایی که میتونین حالا رصدشون بکنین، پیدا بکنین و باشون اینتراکت برقرار بکنید. توی دایرکتشون نرید دایرکت بدین که سلام بیا از من حمایت کن، سلام بیا کار منو بخر. به این نکته های ریز دقت بکنید. و همین دیگه بچه‌ها، شارژ مانیتور من داره تموم میشه. سوالی داشتین توی کامنت ها بپرسید بچه‌ها. یادتون نره حتما چک بکنین که کانال سابسکرایب دارین، حتما اگه ندارین سابسکرایب بکنین، چون در آینده میخوایم یه سری لایف هایی بذاریم و یک سری شوهایی بذاریم که مهمونای خفنی میخوام بیارم اینجا. شاید هم یکی از اون مهمونا خود شما باشید. همین دیگه. سوالی داشتین توی کامنت ها در خدمتتون هستم. اینستای منو یه چیز مهم میخواستم بگم بچه‌ها، دوست عزیزم، دایرکت اینستاگرام من چک نمی کنم، نمیرم توی اینستاگرام دایرکتامو چک نمی کنم، ایمیل چک نمی کنم، هر جایی دایرکت و خصوصی اینا رو بچه من چک نمی کنم. تنها جایی که در حد وسع توانم چک میکنم و جواب سوالا رو میدم فقط کامنت های همین پایینه. جایی دیگه شرمنده‌تون نشم. امروز دیدم یکی از دوستان مثلا 3 ماه پیش سوال من تو دایرکت اینستاگرام پرسید، مثلا ندیده بودم، مثلا نوتیفیکیشن نیومده بود. شاکرتونم، بوس به کلاتون. خداحافظ.